ای آدمی زاد، از پشتی پر شده آدمگری رو از دست مده. چون آدم از کاغذ بی ارزش پل ساخت، اما این پل از آدم ها چه چیزهایی نساخت. گر شوی بی پل تو را خویشان فراموشت کنند، گر شوی پلدار هم بیگانگان گوشت کنند. خاکسار باش، چون که اصلت از خاک است و بازگشتی تو باز به سوی خاک است. خانه ای که در آن مادر نفس بکشد هیچ گلدانی خشک نمی شود. خود دارا بین که عالم آفریده است، زی خاک تیره آدم آفریده است. برای سنجش هر بنده خود هزاران شادی و غم آفریده است. مردی که زیاد قول می دهد او مرد نیست، و مردی که با قول دادش نمی ایستد از او زن بهتر است. از حساب دیگران سهولت نمی زیبد به مرد. مرد باشی سرپرستی مردمی بیچاره باش. عاقبت خاک شود حسن جمال من و تو. خوب و بد می گذرد وای بر حال من و تو. قرعه امروز به نام من و فردا دیگر است. می خورد تیری اجل بر پر و بال من و تو. مال دنیا نشود صدیره مرگ کسی. گیرم این کل جهان باشد از آن من و تو. سخن گوش کن زیمن تو ای برادر. بگیر دستی پدر دامان مادر. بدون قدرشان در زندگانی، پس از مردن چه در کار سنگ مرمر. ای برادر دار مادر از برایت دولت است. در نمازش می کند هر دم دعایت دولت است. گر بیایی از سفر مهمان در پشت درش، لحظه خندیده پیشت می براید دولت است. با پنجه خود موی سرت شانه نما. نه تکیه به خویش و نه به بیگانه نما. از خانه کسی طمع مکن نان بتون. با نیمه نان خویش شکرانه نما به روز نیک و بد خویش. از قسمت خود ببین چی می آید پیش. تنها ز خدا طلب نما روزی خود. در دست خودش شاه کننده یا درویش. برخیز که این عمر تو چون باد روان است. بنگر که اجل از پی هر پیر و جوان است. بنگر که اجل از پی هر پیر و جوان است.